أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد عجل فرج مجمعين. السلام السلام علیکم علیکم. ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام وعلیکم ورحمۃ السلام اللہ آغا. السلام وبرکاتہ. علیکم آغا. وعلیکم السلام. خوب هستید همه شما دوستان و عزیزان؟ بله منم خوبم. شما خوبی آقا؟ من خوب هستم متشکرم. اصل همه شما دوستان و عزیزان بخیر. اصل شما هم بخیر آقا. انشاءاللہ وقت خوبی و زندگی آرامی و پربرکتی و جسم سالمی داشته باشید. انشاءاللہ وقت خوبی زندگی آرامی داشته باشید آقا. سالم داشته باشید. سلامت باشید. علیکم. السلام علیکم علیکم. حال وعلیکم شما؟ السلام. الحمدلله. شما خوب هستید؟ الحمدلله خدا رو شکر. سلامت باشید. خوب ایران فاطمه عظما. بله آقا سلام. سلام. خوب هستی شما؟ خدا ممنون. شما خوبی؟ خوبم متشکرم. خانواده شما خوب هستن؟ بله آنها خوب هستن. خانواده شما چه خبر؟ آنها خوب هستن انشاءالله. همیشه سالم و سرحال تندرست و پیروز باشید انشاءالله. شما ممنون. سلامت و همیشه در پناه امام زمان عجل الله تعالی قدرت شریف باشید. خدا انشاءالله خیرتون بده. بفرمایید شما امروز در نهار چه خوردید؟ من نهار نخوردم. شما چه خوردین؟ من نانو کدو خوردم. خوب بله. نانو کدو خوردم. چرا نهار نخوردید؟ نهار بخورید. باید غذا باید بخوریم. بله دوستان، صدای من به همه شما دوستان میرسد؟ بله آقا. صدای شما میرسه. سلامت باشید. خیلی خوب. شما بفرمایید. زیبا آرا سلام، شما خوب هستی؟ وعلیکم السلام آقا. من خوب بله. هستم. اب سمجھ میں آیا میں کیوں مسکرا رہا تھا جب میں نے سلام دعا کی تو؟ دو آ گئی ہے کیسی؟ بله آقا. بله بار بار مجھے لگ رہا تحسین فاطمه بود. خب متوجه شدی. شما بفرمایید حال شما خوب است؟ بله من خوب هستم. بله حال شما خوب خیلی است آقا؟ خوبم متشکرم. شما الان چه کار میکنی؟ من الان سر کلاس هستم و با شما صحبت میکنم. همیشه سالم و شما سلامت الان باشید. چه کار میکنی آقا؟ با شما صحبت میکنم. بله و لبخند میزنم. لبخند زدن دوستان یعنی مسکرانا. حسنا. بله مسکرانا. نه بله مسکرانا خندیدن یعنی هست. هسنا. خندیدن یعنی هسنا. بله لبخند لب زدن خندیده یعنی مسکرانا. مسکرانا. بله خیلی خوب. شما لطفاً بله با انا فاطمه رضوی صحبت کنید. بفرمایید حضرت انا فاطمه لطفاً با زیبا آرا صحبت کنید. انا فاطمه شاید مشغول هستن نه؟ بله آقا. خب باید کائنات حسین صحبت کنید. بس کائنات بله آقا. من با زیبا آرا صحبت کنید. سلام عزیزم. سلام عزیزم. وعلیکم السلام. خوب هستی شما؟ بله من خوب هستم. خوب هستی شما؟ بله من هم خوبم. خانواده شما خوب هستن؟ الحمدلله آنها خوب هستن. خانواده شما چه خبر؟ آنها خوب هستن. شما چی کار میکنی؟ من الان سر کلاس هستم و با شما صحبت میکنم. شما الان چه کار میکنی؟ من هم الان سر کلاس هستم و با شما صحبت میکنم. شما نهار خوردی؟ نه من نهار نخوردم. چرا شما شما نهار؟ چرا بله؟ نهار نخوردید زیبا؟ بله آقا. شما چرا بس نهار نخوردید؟ نه آقا نخوردی. چرا نخوردم؟ چرا چرا نخوردید؟ چرا نه خوردم؟ نخوردی आपने क्यों नहीं खाया? तो کیوں आपने نہیں کھایا؟ بھوک نہیں تھی. چون من اس کو اشتها ولی چون من اشتها نداشتم. چون من اشتها برای اینکه من اشتها نداشتم. برای اینکه من اشتها نداشتم. اشتها نداشتم. بله. اینکه من اشتها نداشتم.
چه خوردی که شما اشتها نداشتی؟ بله. ببین مثلا چای خوردی یا نہ آگا پیزا میں خوردی؟ ناشتہ لیٹ سے کیا تھا میں نے اس من لیے صبحانه دیر خوردم. من صبحانه دیر خوردم. من صبحانه دیر خوردم. شما شما چه نهار خوردی؟ در نهار چی بله شما در نهار چی خوردی؟ من در نهار سبزی و نان خوردم. در خانه شما چه کسی غذا درست می کند؟ در خانه من غذا درست میکنم. من درست میکنم. و شما دختر پرکار هستید. پرکار یعنی سارا کام کر لیتی ہوں. پرکار زیادہ کام کرنے والی کام کرتی ہوں. بله. در اتاق مطالعه شما چند جلد کتاب وجود دارد؟ در اتاق من بسیار کتاب بسیار میں صفت بعد میں آتی کتاب ہے بسیاری کتاب وجود دارد. بلے کتاب ہے بسیاری کتاب وجود دارد. شما اتاق چند کتاب وجود دارد؟ در اتاق مطالعه شما چند جلد کتاب وجود دارد؟ اتاق مطالعه من 300 جلد کتاب وجود دارد. بله. دیروز جمعه بود، پریروز چند شنبه بود. دیروز جمعه بود، پریروز پنجشنبه بود. بله. دیروز یک شنبه بود، پس فردا پس نه لمحه روز پریروز ہاں دیروز یک لمحه استراحت کن. بله. امروز شنبه است، پس فردا چند شنبه است. امروز شنبه است، پس فردا یک شنبه است. امروز شنبه است پس فردا دوشنبه. امروز شنبه است پس فردا دوشنبه است. امروز شنبه است پس فردا دوشنبه است. بله آقا بله. فردا شنبه پس فردا دوشنبه است. امروز چهارشنبه است پس فردا چند شنبه بود؟ جمعه است. بله. امروز چهارشنبه است، پس فردا جمعه است. جمعه بود پس فردا نه پس فردا جمعه است. جمعه است. بله. پس فردا من سمجھا. وقتی که شما بازار می روی شما لباس چه رنگی را انتخاب می کنی؟ وقتی که من بله. وقتی که من می روی بله شما بازار می روی لباس چه رنگی انتخاب می کنی؟ بگید من وقتی بازار می رہوں لباس صورتی انتخاب می کنم. ٹھیک. بله. آگا اولین جملے کا کیا ہوگا؟ کون سا جملہ جو ابھی خاہر نے بولا؟ کون سا والا؟ خاہر پھر سے سوال کریں دوبارہ. میں وقتی که شما بازار می روی شما لباس چه رنگی را انتخاب بله. وقتی که شما بازار می روی جس وقت آپ بازار جاتی ہیں لباس چه رنگی انتخاب می کنی؟ کس کلر کا؟ بله آگا. وقتی که من بازار می روم و لباس کرمز لباس صورتی یا لباس لباس کرمز می خریدم. می خرم یا می انتخاب خرم. می کنم. بله. وقتی که شما بازار می روی و لباس چه رنگی می خری؟ وقتی که من بازار می روم من لباس سفید و صورتی انتخاب می کنم. بله. دوستان ما چه می خوانیم امروز؟ انا فاطمه رضوی صدای من می رسد؟ بله بفرمایید. ما دوستان درباره بعد از قبل از و دیشب پریشب خواندیم. بله. بله آقا. بله متوجه شدید دوستان؟ بله. خب شما بفرمایید. انا فاطمه صدای من می رسد؟ بله آقا. بله. شما برای درس خواندن سال بعد کجا می روی؟
من برای درس خواندن سال آینده انشالله ایران میروم. انشاءاللہ. شما بله آقا، شما چند سال قبل به ایران رفتی؟ من خیلی سالها قبل به ایران رفتم. من سالها قبل به ایران رفتم. متوجه شدی؟ در آواز سلام علیکم. چه فرمودید انا فاطمی؟ من 2 سالها قبل به ایران رفته بودم. بله من سالها قبل ایران رفته بودم. شما بله سال گذشته پارسال شما پارسال کجا رفته بودی؟ شما پارسال کجا رفتی؟ بله من سال گذشته در لکھنؤ رفته بودم آقا. سال گذشته به لکھنؤ رفتم. بله شما سال گذشته با چه کسی ملاقات کردی؟ من سال گذشته با کائنات ملاقات کردم. من سال گذشته با کائنات ملاقات کردم. بله شما کائنات چه جور آدمی است؟ کائنات خیلی زیاد خیلی خوبی است. خیلی خوبی است. از شما پذیرایی کرد ایشون یا نه؟ بله آقا زیاد نکرده ایشون. فقط چای به شما داده؟ بله ایشون در خانه نمی آئی. بله خانه نیومد. چای پی. خانه ملاقات داشتید. بله بله من فاطمه با حسینیه ملاقات. بله شما بفرمایید. بله امسال شما کجا درس میخوانی؟ امسال من در حوزه علمیه درس میخوانم آقا. بله کائنات و همسرش حسین سال بعد برای زندگی کردن کجا میروند؟ کائنات و حسین با هم برای زندگی کردن شاید ایران میره. انشاءالله ایران میروند. ایشون میگوید آقا. بله بله ایشون میگوید. بله خیلی خوب انشاءالله. خدا قبول کنه انشاءالله. بله آقا. شما برای زندگی کردن آینده سال به کجا میره؟ سال آینده انشاءالله با همسرم میریم حرم. بله انشاءالله دعا کنید. بله انشاءالله. خیلی دعا میکنم انشاءالله برای شما. متوجه شدید دوستان؟ بله خب انا فاطمه شما دیشب در شام چه خوردید؟ من دیشب در شام بامیه خوردم. شما دیشب شام چه خوردی آقا؟ من دیشب در شام نان و عدس خوردم. بله. شما چه میخوری؟ فردا من شاید نان میخورم. شما فردا چه میخوری؟ من پس فردا امروز شنبه دوشنبه. من پس فردا عدس میخورم. نان و عدس همراه با سالاد انشاءالله. بله بله آقا بله. شما پریشب کجا رفتی؟ من پریشب خانه دوستم رفتم. شما 3 شب قبل کجا رفتی آقا؟ من 3 شب قبل در اتاق بودم. من جایی نرفتم. هیچ جا نرفتم. دوست چرا آقا آنجا نرفتم؟ هوا خیلی گرم است. اینجا هوا نگاه کنید. hot days ahead. ابھی اور بھی عالی گرم آنے والے ہیں. کونے پہ دکھ رہا ہے نیچے؟ بله آقا بله. hot days ahead. ابھی تو گرم دن اور آنے والے ہیں. بله دقت کنید دوستان. کمپیوٹر بھی وارننگ دے رہا ہے. نیٹ بھی. بله hot days آنے والے ہیں. بله کیا کریں. بله یہ لوگوں کی زندگی میں ہاٹ کچھ اور آتا ہے. ہمارے یہاں ہاٹ گرمی آتی ہے. دن آتے ہیں. متوجہ سلامت باشی. خب شما می‌فرمایید چه کسی 2 روز بعد برای زیارت به ایران می‌رود؟ مادرم. بله انا فاطمه بگید انشاءالله من و مادرم میرویم. خب دوستان بعضی از کا بتایا تھا. پہلے چلیے اتنا درس پڑھ لیتے ہیں تاکہ پیچھے رہ جائیں گے درس سے. پہلے دقت کنی. زیبا آفرین نقوی صدایمن میرسل. ولی اگست شما آفرین اسما ظهیر علی شاختر. شما بفرمایید
سلام آقا. وعلیکم السلام. حال شما خوب است؟ خوب است. حال شما خوب است آقا؟ حال من خوب است. هوا چطور است؟ آقا خیلی گرم است آقا. بله. انا فاطمه و فاطمه جعفری و اطرت نقبی هستی؟ صدای بله من آقا. میرسد؟ بله. سلامت باشید. اقرا فاطمه و ایسار فاطمه و ارم فاطمه عظما. صدای من میرسد؟ کنیز زهرا، کنیز زهرا. حالتون خوبه؟ بله آقا. بله. کائنات حسین، خوشبو زهرا و کنیز رضوی، کنیز زهرا رضوی بله و آقا. خانم خضرا و خانم تحسین فاطمه و خانم کهکشان مریم. بله آقا بله. دوستان دقت کنید. بله آقا. بله. لطفاً توجه کنید. بعد از قبل است. بله بفرمایید. بفرمایید. ایران فاطمه عظما بفرمایید. من روز بعد تهران هستم. بله. دوشنبه بعد بله. دوشنبه من بعد 2 روز از بعد در تهران هستم. دوشنبه بعد از دوشنبه یک بعد شنبه از است. یک شنبه دیکھیے است. 2 روز بعد ارے کہ بعد از یک شنبه تو بعد از کے بعد جاتے ہیں اس کے بعد. بله. بله 2 روز دوشنبه بعد بعد. در تهران هستم. 2 دن بعد میں تهران میں ہوں اور 2 منڈے سنڈے کے بعد ہوتا ہے. بله. ایثار فاطمه شما بخوانید. قبل از من ایثار فاطمه کنیز زهرا شما بفرمایید. بله. من 2 روز قبل در مشهد مشهد بودم. من 2 دن پہلے مشهد 2 میں تھی. روز بله. پہلے مشهد فرمایید. میں. دوشنبه دوشنبه بعد از یک شنبه است. دوشنبه قبل از سه شنبه. اینجا دوشنبه قبل از قبل است. شنبه است. بله. بل دوستان دقت کنید. کتاب خانه آیت الله مرعشی نجفی بعد از حرم حضرت معصومه و قبل از چهارراه شهدا است. آیت الله مرعشی نجفی صاحب کی لائبریری حرم حضرت معصومہ کے بعد اور شہداء چوراہے سے پہلے. بارے میں فرمائے کی طرح فاطمه نقبی لطفاً بخوانید. من الان در کلاس هستم و 3 ساعت بعد به خانه می روم. میں ابھی کلاس میں ہوں اور 3 گھنٹے بعد گھر جاؤں گی. بابا 3 ساعت بعد به خانه می روی. بابا. علی شاه اختر شما بفرمایید. یک شنبه بعد از شنبه و قبل از دوشنبه است. یک شنبه یعنی سنڈے کے یک شنبه بعد از شنبه. سنڈے سیٹرڈے کے بعد اور منڈے سے پہلے ہے. سنڈے سیٹرڈے کے بعد بتایا تھا. بعد اس کے بعد جو آئے گا اس کے بعد اور قبل اس کے بعد جو آئے گا اس سے پہلے. تو سنڈے سیٹرڈے کے بعد منڈے سے پہلے. آخری نقوی شمارے سے. سلام آقا. وعلیکم السلام. فرمائیں. ما بعد از کتاب دوم کتاب سوم را میخونم. کتاب دوم کتاب سوم را میخوانیم. میں کتاب دوم کے بعد ہم کتاب کے بعد تیسری کتاب پڑھیں گے. بله. فاطمه جعفری شماره 4. فرودگاه مهرآباد تهران بعد فرودگاه مهرآباد تهران. فرودگاه مهرآباد تهران. فرودگاه مهرآباد تهران بعد از میدان تهران مهرآباد ایئرپورٹ بعد از میدان بزرگ بعد از آزادی میدان است. بزرگ آزادی ہے. اس کے بعد میدان بزرگ نہیں آزادی کس ہے. بعد کے بعد جو آتا ہے اس کے بعد یعنی ایئرپورٹ اس کے بعد ہے. آزادی لارج سرکل کے بعد. آزادی سرکل کے بعد ہے. کون ہے؟ مہرآباد ایئرپورٹ تہران کا. تہران کا مہرآباد ایئرپورٹ آزادی سرکل کے بعد ہے جہاں آزادی ٹاور ہے. متوجہ شدید دوستان؟ سلامت باشید. دقت کنید دوستان. اقرا فاطمه شما بفرمایید. بله آقا. من قبل از خوردن غذا میں کھانا کھانے سے پہلے و بعد از آن اور کھانا. بله آقا.
غذا بلے آگا من قبل از خوردن غذا میں کھانا کھانے سے پہلے و بعد از آن اور کھانا کھانے کے بعد دستهایم را میشویم ہاتھوں کو دھوتی ہوں جی بله قبل از خوردن غذا و بعد از خوردن غذا باید دستها را بشوییم. بله با واضحه قبل بعد قابل و بعد از کامل کنید. ان ورڈز کے ذریعے سے فل کرنا ہے. بعد لگانا ہے کہیں قابل کہیں قبل از کہیں بعد از. متوجہ ہستی دوستان؟ بله بفرمایید. خوشبو زهرا او دهروز روز بعد به کشورش می‌رود. وہ او دهروز بعد به کشورش میرود. بعد کیوں قبل کیوں نہیں؟ قبل کیوں نہیں آ سکتا؟ بعد کیوں آ سکتا ہے؟ روا دینا میرا وعدہ ہے مضارع اخباری ہے جو موجودہ یا آئندہ زمانے کے لیے آتا ہے. متوجہ شدی؟ اگر تہروز قبل ہوتا تو رفت آتا ہے نہیں. تہروز بعد ماؤس نہیں چل رہا ہے. دهروز بعد متوجه شدید؟ خانم خضرا شما بفرمایید. پدر و مادرم 2 هفته قبل از 2 هفته قبل 2 هفته قبل کیوں بعد کیوں نہیں ہو سکتا 2 ہفتے بعد؟ ماضی میں ہے نا بودن میرے ممی پاپا 2 ہفتے پہلے ایران تھے. ایران میں تھے. بھلے کنیز سے زہرا رضوی سے صندوق بلے آگا صندوق دار گرفتن پول آن شوارد بھلے قابل آئے گا یا بعد قابل یا بعد از بعد از صندوق دار بعد از گرفتن پول بھلے صندوق دار ماؤس پہ غصہ آ رہا ہے چلنے کے نہیں دے رہا صحیح. گرفتن پول پیسے لینے کے بعد آنڈا شما پیسے لینے کے بعد پیسے لینے کے صندوق دار بعد از گرفتن پول بعد از گرفتن پول آنگامی شمارا. بله شما بفرمایید. خانم تحسین پوچے میں پنجشنبه بعد جمعے بعد ہوتا ہے آپ کا جمعرات چل نہیں رہی ماؤس بہت غصہ آ رہا ہے دل کر رہا پٹک دوں. پنجشنبه قبل از جمعه و بعد از چهارشنبه است. کائنات حسین مسافران قبل از مسافرت از دفتر مسافرتی اتوبوس قطار یا ہواپیما میخرند. مسافران یعنی سفر کرنے والے سفر سے پہلے ٹریول ایجنسی سے بس کا ٹرین کا یا پلین کا ٹکٹ خریدتے ہیں. بعد از کو بسس بھی کہہ سکتے ہیں قبل از کو پیشاز. بھلے پس خواندن نماز قرآن میخوانم یا بعد از خواندن نماز چاہے پس چاہے بعد از. متوجہ شدی دوستان؟ هوا چقدر گرم است. زینب دار قید زمان دیشب امشب فردا شب. بله محسن مجدی. بله دقت می‌فرمایید. امروز سه شنبه امشب سه شنبه دیشب دوشنبه پریشب سه شب سه شب متوجه هستی دوستان؟ بفرمایید. زیبا من دیشب من دیشب بے خانے پدرم رفتم. میں کل اپنے مندیشہ بے خانے پدرم رفتم. میں کل رات اپنے والد گھر گئی. یعنی شما خانه همسر هستی که دیشب خانه پدر رفتی؟ نه آقا من ہاسٹل میں ہوں. میں ہاسٹل میں ہوں نا اس لیے ضروری تھوڑی ہے کہ ہاں کہ شوہر کے گھروں میں
بول سکتے ہیں. بله بله آقا. خب آخرین نقوی بفرمایید. رانا بفرمایید. من بفرمایید. بله آقا. من پریشب به خانه پدرم رفتم. میں پرسوں رات اپنے اپنے پاپا کے گھر پاپا کے گھر گئی. رفتم گزرے ہوئے کی بات چل رہی ہے. گئی. گئی. بله آقا بله. ایثار فاطمه صدای من میرسد؟ بله آقا. بفرمایید. من بله آقا. بخوانید. شب قبل به خانه پدرم رفتم. میں بله آقا. 3 رات پہلے اپنے پاپا کے پدرم گھر رفت- گئی. اپنے میں اپنے پاپا پاپا کے من گھر این گئی. شب به خانه پدرم میروم. میں آج رات اپنے پاپا کے گھر جاؤں گی. من ارم سے شب فاطمه بعد میروم یا می جاؤں گی. بفرمایید. گئی. بله بفرمایید. من فردا شب به خانه پدرم میروم. بله میں کل رات میں اپنے اپنے پاپا کے گھر جاؤں گھر بھیجوں گی. آقا بله بفرمایید. میں یہ پوچھ رہی تھی کہ اس میں جو من دیشم بے خانی پدرم رفتم، میں کل اپنے والد کے گھر گئی تھی بھی لگا سکتے ہیں آقا؟ نہ وہ بعد میں آئے گا. نہیں، رفته بودم ہوگا. وہ رفتے بودم ہوگا نا. بله رفتہ میں نہیں گئی. بله آقا. خب شما بفرمایید. من بله من پس فردا شب فاطمه جعفری. فاطمه جعفری. بله آقا. من پس فردا شب به خانه پدرم میروم. میں پرسوں کی رات اپنے بابا کے گھر جاؤں بله گی. بفرمایید. شما بفرمایید. اطرت نقبی. بسم الله. بله آقا. من 3 شب بعد به خانه پدرم میروم. میں 3 رات بعد بله اپنے رات پاپا کے گھر جاؤں گی. گی. بله یہ اب اکثر میروی خانه پدرتان. تنها میروم. ببین من خوابگاه هستم. بله انا فاطمه. دوستان دقت می‌فرمایید. توجه کنید. پہلے گزشتہ ہے رفتم رفتی. گزرا ہوا فعل میں نے آپ کو بتایا تھا. رفتم رفتی. من دیشب به خانه خواهرم رفتم. میں کل رات اپنی بہن کے گھر گیا. من فردا به خانه برادرم میروم. کل کو بھائی کے گھر جاؤں گا. بله متوجه هستی دوستان؟ بله بله آقا. من دیشب به تهران رفتم. بله من من دیشب به تهران رفتم. فردا شب مشهد میروم. پردشت من فردا شب به مشهد میروم. میروم. دیکھیے گزرے ہوئے کے لیے رفتم رفتی. آئندہ کے لیے میروم میرم. بله میروم تو دیشب به تهران رفتی. او دیشب تو دیشب به تهران تهران رفتی. رفتی. فردا شب به مشهد میروی. تو فردا شب به مشهد میروی. او پریشب به تهران رفت. تو پریشب به تهران رفت. او پس فردا شب به از مشهد فردا شب میرود. به شب میرفت. او فردا شب به مشهد میرود. ما پریشب به تهران رفتیم. ما پریشب به تهران رفتیم. ما پس فردا شب انشاءالله به مشهد میرویم. ما پس فردا شب انشاءالله به مشهد میرویم. شما پریشب به تهران رفتید. شما پریشب به پریشب به تهران تهران رفتید. رفتید. بله شما پس فردا شب به مشهد میروید. شما فردا به مشهد به میروید. مشهد میرویم انشاءالله. آنها 3 شب قبل به تهران رفتند. آنها شب قبل به تهران رفتن. رفتند. آنها 3 شب بعد به مشهد میروند. آنها سه شب بعد به مشهد مشهد میروند. میروند. متوجه شدید دوستان؟ دیشب یعنی 1 شب قبل بھی بول سکتے ہیں. پریشب 2 شب قبل بھی دو بول شب سکتے قبل. ہیں. فردا شب کو 1 شب فردا بعد بھی اور 2 شب بعد اس کو پس فردا شب کو بول سکتے ہیں. آقا توجه کنید. لطفاً بخوانید. لطفاً برای مہربانی پڑھی. انا فاطمه 1. بله ما امروز بعد از کلاس برای خواندن نماز به مسجد میرویم. بابا ہم آج کلاس کے بعد نماز پڑھنے کے لیے مسجد جائیں گے. بابا خدا خیر سود لیتے. بله خیر. شما بفرمایید. کائنات حسین 2. بله آقا. معصوم امروز بعد از کلاس برای مطالعه و نوشتن نوشتن تکلیف کتاب خانه رفت. به کتابخانه رفت. معصومه آج قبل از بله کلاس سے پہلے بله
برائے مطالعے مطلب مطالعے پڑھنے کے کرنے لیے اور ہوم ورک لکھنے کے لیے لائبریری کے گئی. لیے لائبریری گئی. معصومہ آج کلاس سے پہلے مطالعہ کرنے اور ورک لکھنے کے لیے کتاب خانے رفت فرمائے گئی. نثار فاطمہ شماری سے. منو دوستانم امروز صبح منو دوستانم امروز صبح. از خانے کا اقتدار نظر پیاده رفتیم. میں اور میری میری دوست فرینڈس آج اور صبح صبح گھر گھر سے سے میٹرو اسٹیشن پیدل تک گئے. پیدل پیدل گئے. توجہ دوستان. علی بله شاہ آقا. کا شماری 4. بله آقا. پدرم پریشب نه فاطمه چی میفرمایی؟ بفرمایید علی شاه. بله پدرم پریشب با هواپیما به بیروت رفت. میرے پاپا پرسوں رات جہاز سے پلین سے بیروت گئے. باہر گئے. ایشون باہر بیروت ہے، وہ بیرون نہیں ہے. بیروت سٹی ہے لبنان میں. بیروت گئے. ایشون فردشب برمی گردد. فردد وہ کل رات واپس آئیں کل گے. رات کو پلٹیں گے. خوشبو زہرا شما به فرمائی شماره 5. بله آقا. طلبه ها هفته قبل به اسفان رفتن. اسٹوڈینٹ تھے جو ایک ہفتے پہلے آئے تھے وہ اسفان گئے. اسفان گئے. طلبہ لاسٹ ویک یعنی پچھلے ہفتے پہلے اصفہان گئے. اسفہان گئے و دو ہفتے بعد بے مازندان می رود اور 2 ہفتے بعد مازندان جائیں گے. شما به فرمائی خانم خسرا. بله آقا. بسم الله الرحمن الرحیم. برادرت دیشب به مسافرت رفت یا امشب می رود. برادرت دیشب به مسافرت رفت یا امشب می رود. آپ کے بھائی کل رات سفر پہ گئے. رات جائیں گے. آج رات گئے. او دیشب قبل 2 به شب قبل مسافرت مسافرت رفت. دو رات پہلے سفر 2 پہ رات گئے. پہلے گئے. بله. خانم تحسین فاطمیہ شما به فرمائی شماره 7. بسم الله الرحمن الرحیم. خانواده دیروز برای زیارت امام رضا علیه السلام به قطار بهی مشهد رفتند. خانواده بلی آقا آواز جا رہی ہے؟ چلے به فرمائی. خانواده دیروز برای زیارت امام رضا علیه السلام به قطار بهی مشهد رفتند. قطار خانواده هم دیروز برای زیارت امام رضا با قطار به مشهد رفتند. قطار بھی برای زیارت امام رضا علیہ السلام کی زیارت کے زیارت لیے کے لیے ٹرین سے مشہد گئے. مشهد گئے. آنها سے روز انجامی مانند. وہ 3 دن وہاں رکیں گے. 3 دن. خب شما بفرمایید کهکشان. شما بخوانید شماره 8 کهکشان مریم. دوستم 3 شب قبل برای دیدن خانواده به کشور اشرف. میری فرینڈ 3 شب قبل یعنی 3 رات پہلے برائے دیدن خانوادیاج اپنی فیملی سے ملاقات کے لیے اپنی فیملی کو دیکھنے کے لیے یعنی ملاقات کے لیے بے کشور اشرف اپنے ملک گئی. او 12 روز بعد به ایران برمیگردد. 12 روز بعد 12 دن ایران پلٹیں گی. وہ 12 دن بعد ایران. داخل کمان کامل کنید. بریکٹ کے لیے ورڈز جو ہیں سپل کرنا ہے. روام رفتیم پریشب. بله کائنات بفرمایید من پریشب به خانه برادرم رفتم. بله رفتم آئے گا. کیوں؟ کیونکہ من ہے. اور رفتم کیوں آئے گا؟ میرا کیوں نہیں؟ کیونکہ پریشب کی بات ہے. بله کنیز زہرا رضوی شماری 2. کنیز زہرا شما بفرمایید کنیز زہرا. بھلے آقا میرے پاس اسکرین ہی نہیں آ رہی ہے. کنیز زہرا بازار من دیشب به بازار نہ رفتیم فردا شب نرفتیم. کجاست نرفتیم؟ بله ما دیشب به بازار نرفتیم. فردا شب میرویم. فردا شب بله فردا شب میرویم. ماوس نہیں چل رہا. خب ایرم فاطمه عظما بفرمایید شما بفرمایید 3. بله بفرمایید. دیروز یا دیشب بله یا پریشب به شمال رفت.
कुछ भी आ सकता है परिशब बेशुमार रफ्त परिशब परिशब बेशुमार रफ्त हरदा शब बरनी गर्दन इसका परमिट जाता है। अना फातिमे अलीस अली से शब कब्ल बराए ज़ियारत बेमशहद रफ्त बरादरस दो शब बाद बर मीरावद बाले बरादर दो शब बाद मीराबाद दो शब बाद मीराबाद बाले ज़ीबारा फिर फरमाई محسن و برادرش دیشب به خانه پدر بزرگشان मोहसिन और बरादरश برش रफ्तान دیشب क्योंकि दिशब की به बात خانه है और दो हैं ये लोग जाने वाले तो بله رفتند ولی रफ्तान اگر भले رفتند मोहसिन और बरादरश दिशब खाने पिदर बुजुर्गशान रफ्तान بزرگشان पस رفتند و پس पردशब فردا برمیگردند बरमी गर्दन परसों पढ़ते हैं भले بله शुमा पे फरमाई अली शाख्तर بله آقا. آیا شما دیشب به خانه دوستت رفتی؟ نه من دیشب مریض بودم امشب میروم. बाबा दिशब मरीज बुद्धि शब मीरबी بله भले लुत्फन तवज्जो को नहीं खत्म नहीं हो रहा दर्स पारसाल इमसाल इमसाल पारसाल 2 साल कबल इमसाल साल बाद बल इतरत फातिमे पे फरमाइश मन पारसाल من پارسال به ایران آمدم. आमदम मन पारसाल पे ईरान आमदम मैं पिछले साल ईरान आई بله آقا. फातिमे जाफरी بله آقا. من دو سال قبل به ایران آمدم. میں 2 سال پہلے ایران भले आई थी. इकरा फातिमे मन من 1 साल बाद به ایران می आया मैं 1 साल बाद ईरान आऊंगी आऊंगी भले ईरान आऊंगी भले शुमा पे आऊंगी फरमाई खानम खिजरामान 2 साल बाद में ईरान من 2 साल बाद भी ईरान में आई हूँ. मैं 2 साल बाद ईरान आऊंगी अब ये पहले का रफ्तन रफ्ती फेल गुजरा हुआ अब ये गुजरा हुआ पहले आमद वो रफ्तन जाने के बारे में था या आने के बारे में है बल्ले आगा भले मन 8 साल पे ईरान आमदम मैं पिछले साल ईरान आया या आई मन 1 साल आई बाद पे ईरान भी आया मैं 1 साल बाद ईरान मन इम्स भले 8 साल पे ईरान आमदम कल भले तू 8 साल पे ईरान आमदी तू पार्सल 8 साल به ایران آمدی 8 साल पे ईरान आमद तू पार्सल 8 साल به ایران آمد माँ 2 साल कबल पे ईरान आमदीन من 2 साल قبل به ایران آمدیم शुमा 2 साल कबल पे ईरान आमदीत شما 2 साल قبل به ایران آمدید आन्हा 2 साल कबल पे ईरान आमदन आन्हा दो आमदन मन 1 साल बाद भी लुबनान में आया एक साल من 1 साल बाद به لبنان می آیا 1 साल बाद लुबनान आऊंगा मैं 1 साल बाद भी तू 1 साल बाद भी लुबनान में आई तू एक साल تو 1 سال بعد به لبنان می آئی बाद में लुबनान में आया او 1 سال بعد به لبنان می آید पहले माँ 2 साल बाद भी लुबनान में आई मैं 2 साल बाद به لبنان می آئی शुमा 2 साल बाद भी लुबनान में आई شما 2 साल बाद به لبنان می آئی आन्हा 2 साल बाद भी लुबनान में आया آنها 2 साल बाद به لبنان می آیند 2 साल बाद लुबनान आएंगे 2 साल बाद 5 साल को साले कबल और साले गुज़श्ते भी बोल सकते हैं तीनों बोल सकते हैं 5 साल चाहे साले कबल चाहे साले गुज़श्ते 2 साल कबल 2 साल कबल को पीरार साल भी कहते हैं 5 साल यानी पिछला साल 2 साल कबल यानी पीरार साल पीरार साल 1 साल बाद को साले आएंगे भले 1 साल बाद या साले बाद लुत्फन बेखानी मुतवज्जा सी दोस्तान इरम फातिमे पे फरमाई ये इरम फातिमे ये زینب فرمودش 5 سال برای زیارت خانه خدا به مکه رفتند. زینب اور اس کے گھر والے 5 साल यानी
पिछले पिछले साल साल पिछले साल पिछले साल खाने की ज़ियारत के लिए जरूर के लिए जाएंगे। मक्का गए। अच्छा जी। 5 साल पिछले साल जाएंगे या गए मक्के गए। आना इस साल हम ही रवाम वो इस साल भी जाएंगे। खुशबू जहरा पे फरमाई بلے آقا مہدی و حسین 2 سال قبل برای در خواندن به ایران آمدند. مہدی اور ان مہدی کائنات ہمسر کائنات است برادر ہمسر کائنات است چون برادر حسین بلے مہدی و حسین 2 سال پہلے درس پڑھنے کے لیے ایران گئے آمدن ایران آئے اور 4 سال درس پڑھنے کے لیے پڑھائی کے لیے ایران آئے اور 4 سال ایران آئے اور 4 سال در انجامی مانند اور 4 سال یہاں رہیں گے. تبھی 5 سال سے رشتہ کر کے غائب ہیں وہ ہیں اس لیے کہ وہ ایران میں 4 سال رہنے کے بعد آئیں گے تب جو ہے وہ کائنات کائناتی توری نسبت بھی فرمائیں چمک بھی فرمائیں بالے خانوں میں خضرہ بسم اللہ الرحمن الرحیم من پارسال بشہر قم آمدم میں پچھلے سال شہر قم میں آئی وہ حرم 3 سال میں آیت اور میری بہن کس سال آئی ماں دوسرا آئے گی بھلے ماں 2 سال بعد سے کشورمان برمی گرد ہے میں 2 سال آپ پچھلے سال آئی اور آپ کی بہن اس سال آئی تو ہو گئی ایک جگہ جمع اب دونوں بہنیں اب 2 سال بعد بھی کشورمان برمی کرتی ہیں ہم 2 سال بعد اپنے ملک پلٹیں گے بڑے فرمائش کائنات سے بله آیا شما سال گذشته اینجا بودید؟ یا آپ گزرے سال میں یہاں تھی؟ نه من حدود 2 ماه قبل به اینجا آمدم. میں تقریباً 2 ماہ پہلے 2 مہینے پہلے یہاں آئی بھلے فطرت فاطمے بھی فرمائیں پدر شما این سال به ایران می آید یا سال آینده آپ کے والد اس آپ کے والد اس سال ایران آئے یا آئندہ سال یا آئندہ سال پدرم سال آئندے به ایران می آید میرے والد آئندہ سال ایران آئیں گے انشاءاللہ انشاءاللہ انا فوچے میں بھی فرمائیں انا فوچے میں بھی فرمائیں شما چند سال بعد به کشورتان برمیگردید آپ کتنے سال بعد اپنے ملک لوٹیں گی من 3 سال بعد به کشورم برمیگردم میں 3 سال کے بعد اپنے ملک لوٹوں گی بله بفرمایید اقرا فاطمه خانواده‌ام 2 سال قبل برای زیارت به ایران آمدند. بله بفرمایید خانواده هم 2 سال قبل جی برای زیارت به ایران آمدند جی گھر والے میرے 2 سال پہلے ایران میں زیارت کے لیے آئے جی بلے آنہا ان سال ہم نہیں آئے اور میں اس سال آئی نہ آنہا وہ لوگ میرے گھر والے 2 سال پہلے زیارت کے لیے آئے ایران آئے اس سال بھی آئیں گے وہ اس سال بھی آئیں گے آئیں گے زیبا بفرمائیں بلے بله آقا پدرم پارسل از بحرین تا مکه پیاده رفت میرے والد ہنسنا بھی ویسے ہی بولنا بھی ویسے ہی سب سیم ہے چلو یہ ہوتا کہ آواز سیم ہے سمجھ میں آ رہا تھا حرکتیں بھی سیم ہے مطلب طریقہ انداز بھی سیم ہے بلے طریقہ اور انداز بھی سیم ہے ہنسنا بھی سیم بلے شرمانا مسکرانا سب سیم ہی ہے فرمائیں پدرم پارسال از بحرین تا مکہ پیاده رفت میرے والد تا مکہ پیاده رفت میرے والد پارسال پچھلے سال بحرین سے مکہ تک پیدل گئے ایشون ان سال ہم پیادے به مکہ می روند وہ اس سال بھی پیدل مکہ جائیں گے بله ارم فاطمه درست گفتم بله ٹک ٹاک کاپی ہے ایک دم یا نہیں بله ایک
एकदम सेम टू सेम. مانند مثال تبدیل کنید. مانند مثال تبدیل کنید. تبدیل کنید. مانند مثال. دوستان سال بعد برای درس خواندن به اینجا می آید. تبدیل کرنا ہے پارسال سے. پہلے کیونکہ سال بعد ہے اس لیے می آید پہلے آئندے ہے. لیکن پارسال سے تبدیل کرنا ہے تو گزشتے ہو جائے گا. دوستان پارسال برای درس خواندن به اینجا آمد. به اینجا آمد. آخری نقوی ما سال آئندے بھی کشورستان میں آئیں. ہم اگلے سال آپ کے ملک آئیں گے. شما پہ پروائیں 2 سال بعد. بعد 2 سال ماں 2 سال بعد یہاں آ جائے گا. 2 سال قبل بھی کشورستان. بکشورستان. اب کیونکہ 2 سال پہلے کی بات ہے تو گزرا ہوا آئے گا آمدین. 2 سال قبل نہیں آمدی. نہ می کیوں آئے گا آمدین. اس میں می نہیں آتا گزشتے میں. سب سمپل پاسٹ میں تو دیکھا بھلے نہیں آپ نے. رفتم رفتی رہا. آمدم آمدی آمد. اتنی سی دیر میں بھول گئی. یہ دیکھیے بھلے آقا آمدم بھلے. آمدی آمد. بله آقا. بله ما سال 2 سال قبل به کشورستان آمدیم. بله متوجه هستید فاطمه جعفری؟ بفرمایید مهندسا امسال برای ساختن پل به اینجا میآیند. بفرمایید تبدیل کنید پارسال. مهندسا پارسال برای ساختن پول به اینجا کیونکہ پارسال آمدن. بله کیونکہ جمع ہے آمدند. آمدن. کنیز صحرا. شما بفرمایید کنیز صحرا. دوستان پارسال برای دوستانم پارسال برای دیدن من به اینجا آمدن. تبدیل کنید سال آینده. دوستانم سال آینده برای دیدن من به من به اینجا اینجا می آیند. می آیند. بله می آیند ہو جائے گا کیونکہ یہ آئندہ کی بات ہے. می آیند. آیند. بله آقا. دوستانم پارسال برای دیدن من به اینجا می آیند. اگلے سال بله بله آقا. بفرمایید اطرت فاطمه. بله آقا. حسین همسرش کائنات سال بعد برای زندگی کردن به این شهر می آیند. بله حسین ان کی وائف. بله کائنات سال آئندہ سال زندگی گزارنے کے لیے شہر آئیں گے. بله بفرمایید حسین همسرش سال قبل برای زندگی کردن به این شهر. این کیونکہ شهر گزرے کی بات ہے آمدن. بله آقا. بله کائنات شما و همسرتان سال بعد برای زندگی کردن اینجا میایی؟ بله آقا میایم. انشاءالله. برای انشاءالله. بله خوشبو زهرا شما بفرمایید. سقلین چه میگوید؟ بفرمایید. بله آقا. بفرمایید شماره 5. بله بله آقا. من این سال برای زیارت امام علی علیہ السلام و هواپیما به شهر نجف میروم. میں اس سال مولا علی علیہ السلام کی زیارت کے لیے پلین سے شہر نجف جاؤں گی. آپ سال گزشتے سے تبدیل کیجئے. من سال گزشتے. بله من سال گذشته برای زیارت امام علی علیہ السلام با هواپیما به شهر نجف میروم. نه سال گذشته. رفتم. بله آقا رفتم. بله آقا وقت تمام شد. وقت تمام شد تو یہ جملہ تو پورا کر لیں. بله آقا. لمبا چپک گیا. یہ ختم ہونے کا نام نہیں لے رہا. بہت لمبا ہے سر درد ہوئی تھا اب تو جا کے سال ہوا. بله بله زیب. بله بفرمایید شما بفرمایید. اطرت فاطمه خواندید؟ بله. شما بفرمایید انا فاطمه. بفرمایید. بفرمایید. شما چه کسی میخوانم؟ فاطمه جعفری بفرمایید. پس دکتر جوادی پس دکتر جوادی دیروز برای معاینه بیماران به بیمارستان آمد. تب دکتر جوادی کل بیماروں کا چیک اپ کرنے ہاسپٹل آئے. پس فردا دکتر جوادی پس فردا برای معاینه بیماران به این بیمارستان
آمد می آمد می می آیا اس کا مطلب می آپ آیا فیل نہیں سیکھ رہے. آمد گزرا ہوا ہے, آمدم آمدی, آئندہ ہے می آیم می آئی. اتنی جلدی کیوں بھول جا رہے ہیں؟ گزرا ہوا ہے تو آمدم جلدی سے بھول آمدی جاتے آمد, ہیں. آئندہ ہے می آیم می آئی می آیا. بله آقا. بله دقت بله کنید آقا. دوستان. فردا متن بخوانید, کتاب کار بنویسید. بله وصلی الله علی محمد و آله الطاهرین. اللهم صل علی محمد و آل محمد. انشاءالله دوستان موفق و مؤید باشید, مراقب خودتان باشید. خدا نگهدار شما. خدا خدا حافظ. ہم نے خدا حافظ آقا. همه سلامت باشید, همیشه زنده و پاینده باشید دوستان. خدا حفظ کنید. سلامت باشید.